سلام و درود به شما همراهان همسخن. خوش اومدید به خونه کوچیک از کلام حافظ، جایی که برای لحظاتی از هیاهوی دنیا فاصله میگیریم و به دل غزلها پناه میبریم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، فرزند، مهاجرت، خرید و فروش، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. سحرگه رهروی در سرزمینی، همی گفت این معما با قرینی. که ای صوفی شراب آنگه شود صاف، که در شیشه برآرد اربعینی. خدا زان خرقه بیزار است 100 بار، که 100 بت باشدش در آستینی. مروت گرچه نامی بی نشان است، نیازی عرضه کن بر نازنینی. ثوابت باشد ای دارای خرمن، اگر رحمی کنی بر خوشه چینی. نمی بینم نشاط عیش در کس، نه درمان دلی نه درد دینی. درونها تیره شد باشد که از غیب، چراغی برکند خلوت نشینی. گر انگشت سلیمانی نباشد، چه خاصیت دهد نقش نگینی. اگرچه رسم خوبان تند خویی است، چه باشد گر بسازد با غمینی. ره میخانه بنما تا بپرسم، مآل خویش را از پیش بینی. نه حافظ را حضور درس خلوت، نه دانشمند را علم الیقینی. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در سالهای آخر عمر ایشون و در بحبوحه هرج و مرج شیراز سروده شده. حافظ در 2 بیت اول این غزل به یک سری نکات عرفانی اشاره میکنه. رهرو راه خدا با صوفی ریاکار هم نشین شده و این نکته پیچیده رو با ایشون در میون میذاره که شراب در صورت خالص میشه که 40 روز در شیشه بمونه، یعنی مقام بالا با صبر و استقامت به دست میاد. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه نیتی که دارید به امید خدا براتون محقق میشه، اما باید توجه داشته باشید هر هدفی تنها در پس تلاش محقق میشه. در خودتون لیاقت، مهارت و توان لازم رو ایجاد بکنید و بدونید مشکل شما مشکل نبود امکانات و وسایل نیست. شما با همین امکاناتی که دارید هم میتونید به هدفتون برسید. مشکل شما نادیده گرفتن و نشناختن توانمندی هاتون و در واقع اراده ضعیفتون هست. یک مسئله پیچیده و مبهمی براتون پیش اومده که به نظر میرسه حل شدنی نیست. حافظ بهتون توصیه میکنه که در انتخاب همنشیناتون دقت بکنید، چون این افراد ناخودآگاه در رفتار و در زندگی شما تأثیرگذار هستند و برای حل مشکلاتتون بهتره از افراد نااهل راهنمایی نگیرید. نگران این موضوع نباشید، به زودی راه حلی پیش پای شما گذاشته خواهد شد و در حال حاضر بهتره با مشکلاتی که براتون پیش اومده سازش بکنید و اونها رو بپذیرید. در مورد نیتی که دارید حافظ میگه اگر میخواید به آرزوتون برسید در اولین مرحله باید صبور باشید و مورد دیگه این که اگر از دستتون کاری برمیاد برای نیازمندان انجام بدید و با اطرافیانتون خوش اخلاق و مهربون باشید. اگر شما چراغی در شب تار دیگران روشن بکنید، خدا هم نور لطف خودش رو بر زندگی شما میتابونه و شما به نیتتون خواهید رسید.
دوستان، حافظ میگه شخصی به رفتار شما شک کرده. حالا این شخص ممکنه شریک احساسیتون باشه، ممکنه دوستتون باشه، ممکنه شریک کاریتون باشه. یک مسئله، یک اتفاقی بین شما اومده که به رفتار و کارهای شما زن پیدا کرده. فکر میکنه که شما قصد فریبش رو دارید، خلوص نیت در کاری که دارید انجام میدید ندارید و این موضوع باعث ناراحتی ایشون شده. شاید به روی شما نیاره و در ظاهرش چیزی نشون نده، اما در درون خودش با این مسئله داره دست و پنجه نرم میکنه و از این قضیه ناراحت هست. اگر موضوعی پیش اومده که این فکر رو در ذهن ایشون ایجاد کرده، بهتر باهاش صحبت بکنید و در صدد این باشید که این فکر اشتباه رو از ذهن ایشون پاک بکنید. دوستان، حافظ میگه همسر شما یک فرد دمدمی مزاج هست. گاهی حالش خوبه، همه چیز رو به دید مثبت نگاه میکنه، از زندگیش لذت میبره، با شما خوش رفتاری میکنه، اما گاهی که همه چیز باب میلش نباشه، از همه اوضاع و شرایط و زندگی و روزگار نالان هست و شکایت میکنه و این باعث میشه که اوضاع زندگی کمی ناراحت کننده پیش بره. توصیه حافظ به شما اینه که باهاش صحبت بکنید. اگر نیاز هست با هم پیش مشاور برید و سعی کنید قانعش بکنید که خب همه در زندگیشون با مسائل و مشکلاتی مواجه هستن و بهتر دید مثبتی به مسائل و زندگی داشته باشن. دوستانی که نیت کاری داشتن، باید بگم به لطف خدا به یک مقام و موقعیت مناسبی دست پیدا میکنید، چون اخلاق شما اخلاق خوبی هست و سعی میکنید که برای دیگران راهنما باشید و اگر کاری از دستتون برمیاد برای دیگران انجام بدید و این باعث پیشرفت شما میشه. و همیشه در تصوراتتون اینطوری بوده که شما شایستگی لازم برای رسیدن به این موقعیت رو دارید. اگرچه واقعا هم اینطور هست، اما قبل از رسیدن به این موقعیت و مقام سعی بکنید خودتون رو آماده پذیرش این شرایط بکنید. در آخر هم دوستان باید بگم اگر برای بیمارتون نیت داشتید، به امید خدا بهبودی برشون حاصل خواهد شد و اگر نیت ازدواج و طلاق داشتید، باید بگم هم ازدواج هم طلاق براتون رخ خواهد داد و مقدماتش در حال فراهم شدن هست و نیتتون نیت خوب و مبارکیه. و نکته‌ای که در آخر غزل مجدد حافظ داره بهش تاکید میکنه اینه که برای رسیدن به موفقیتتون باید بدونید که راز موفقیت شما هوشیاری و پشتکار شما هست. اگر هوشمندانه در کاری که قرار هست انجام بدید اقدام بکنید و دست از تلاشتون بر ندارید، بدونید به نتیجه خوبی خواهید رسید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.